بچه ها بهتی دستگاه تعمیر کرده. ما خیلی خفنیم بو قلب میاد. شیائمی رو داریم، مدلش فکر کنم نوت 10 پرو باشه. دستگاه ایراد صدا داره، هیچ صدایی از دستگاه در نمیاد. بریم بررسی کنیم ببینیم ایراد چیه، مراحل تعمیرش هم براتون میذاریم. این از حل مشکل صدا دستگاه نوت 10 پرو. مشکلش حل شد و 1 ماه ضمانت میشه. مشتری به خوبی میتونه از دستگاهش استفاده کنه. خسته نباشید.